दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सर कर गई है طاهر منو مثل یه مادر بزرگ کرده. اون خاله منه. مادر من شکست خورد ولی من شکست نمیخوام. چی شد؟ تعجب کردی؟ تو پیش خودت فکر میکنی فقط خودت برای انتقام اومدی؟ ولی نگران نباش. فعلا من این راز تو به هیچ کس نمیگم. این مهمترین سلاح منه که وقتی احساس شکست بکنم وقتشه که ازش استفاده بکنم. تا اون موقع خیالت راحت باشه. شوهرم کل شب نیومده خونه و تو میگی خیالت راحت باشه؟ تابش کجاست سارا؟ لعنتی. به به بذارش بیا داداش به به چی بگم بخور از دیروز هیچی نخوردی ما هم کسی رو گشنه نمی کشیم بذارید برم خونه هر غذایی باید بخورم هر کاری باید بکنم توی خونه انجام میدم نه اون قدم راحت نیست که فرار کنی بری خونت تا حالا خانوادم فکر کردن که پیش دوستم اگه امروزم نرم خونه دیگه شروع میکنن میان دنبالم میگردن میدونین که یعنی چی نه چطوری بفهمن؟ هنوز همینطوری فکر میکنن تو چی فکر کردی؟ نمیتونیم این نمایش رو ادامه بدیم؟ تو واقعا اینقدر احمقی که فکر میکنی اگه نذاری برم منم نمیرم خونه؟ تیکه تیکت میکنم و میدم سگ بخورتت جنازتم پیدا نمیکنن آروم غذاتو بخور ساکتم بگیر بشین چی میگفت؟ هیچی. فقط هی میپرسید تابش کجاست. نکنه بگی کجاست. منتظر باش. اما آخر تابش چی کار میکنه؟ میتونه از اونجا فرار کنه. تو میذاری فرار کنی؟ همچین فرصت خوبی پیدا کرده که عشق تو پیشت داشته باشی. ممکن نیست. اون هیچ احساسی نسبت به من نداره. آبروشو ببر. چی کار کنم؟ نتونستم حق خواهرمو بگیرم. الانم حق دختر خواهرمو نگیرم. بی آبروش نکن. پول حلال همه چیزه. بی آبرویی فقط برای فقراست.
لازم نیست بترسی. این دفعه برای هر چیزی آماده‌ام. الینا، بابا چی شده دخترم؟ بابا شما نرفتین سر کار؟ دخترم امروز دیر از خواب پا شدم. وقتی عمیق میخوابم و مادرت هیچ وقت صدام نمیکنه. چی شده الینا؟ حالت خوبه؟ بابا راستش قلب آقا داوود گرفته. چی؟ قلبش گرفته بعد الان داری بهم میگی؟ الان حالش بهتره. بهتره؟ چی داری میگی دخترم؟ مگه سرماخوردگی ساده است؟ الان زنگ میزنم. بابا اون اجازه نداره با تلفن صحبت کنه. الانم گوشیش پیش شهریاره. باشه، کدوم بیمارستانه؟ بگو من برم. همه چی رو بهتون میگم. باید باهاتون حرف بزنم. باشه بگو، خیره. بابا راستش من به یه مقدار پول نیاز دارم. بابا این که ناراحتی نداره. چقدر پول میخوای؟ اگه زیاد میخوای 1-2 لک میریزم به حسابت، مشکلی نیست. بابا من 5 کرور میخوام. چی؟ 5 کرور؟ این پسر تو هم به هیچ دردی نمیخوره. فکر نکنم بتونه از این گرفتاری نجاتمون بده. خونه که فرستادش، تو هم فقط و فقط گیر دادی به این؟ الانم که اون رفته به خاطر من رفته، وگرنه اینکه طولش میداد. باشه الان رفته دیگه، حتما یه کاری میکنه. نگاش کن چطوری چشاشو گرد کرده و زل زده به من. خجالت نمیکشی؟ اینقدر بیورزه‌ای که شاید راستی بیفتم رو تخت این بیمارستان. باهاش حرف زدی؟ چیزی گفت؟ من یه چیزی رو نمیفهمم که وقتی میدونیم همه اینا الکیه، آخه اینجا چی کار میکنی؟ آها بلندتر بگو که همه بفهمن. شماها چتون شده؟ همدیگه رو که میبینید انگار میخواید همو بخورید. مامان من میرم شرکت. میرم شرکت. بدون گفتن کارشو که میکنه، همه کار میکنه. تو دیگه چی میخوای ازش؟ داره چی کار میکنه؟ من نمیفهمم که چرا تا حالا شاه عالم زنگ نزده. اصلا باید خودش الان اینجا بود. تو نگران نباش، بالاخره اونا هم میان. این همه اتفاق افتاده بعد تو هم بهم نگفتی؟ الانم نمیخواستم بگم بابا. اگه موضوع اینقدر حاد نمیشد. طلاقاتو فروختی؟ بعد من نفهمیدم. این مشکلی نیست بابا. مشکل اینه که اونا نگرانن. شهریار نگرانه. لطفاً یه کاری کنید بابا. اونا میتونن پولو پس بدن. من میشناسمشون. باشه یه کاریش میکنم. جدی بابا؟
بابا ممنون، دوست دارم. منم دوست دارم. بگو ببینم خوشگله. این وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. همه چی خوبه. همه چی به هم ریخته. منظورت چیه؟ یعنی اونطوری که داشتیم فکر میکردیم اونطوری پیش نمیره. فائزه لطفاً برام معما نگو. بهم بگو چی شده. همونطوری که من رفتم تو اون خونه، کتابش رو فریب بدم و اون خونه رو به باد بدم، سارا هم دقیقاً واسه همین تو اون خونه بود. سارا دیگه چه مصیبتی شده؟ زنی که بابا باهاش عروسی کرده بود مامان. سارا دختر اونه. اون برای به دست آوردن تابش هم هر کاری که بتونه انجام میده. واسه همینم مامانه تابش داره حسابی ازش حمایت میکنه. مامان من میبازم تابش بفهمه که من دختر شاه سلیمانم. ازم متنفر میشه مامان. من نمیتونم بدون اون زندگی کنم. هرچی میخواد بشه من بدون اون نمیتونم. همونی شد که ازش میترسیدم. برای چی این کارو کردی فائزه؟ من کاری نکردم. من فقط عاشق تابش شدم. الانم بدون اون نمیتونم زندگی کنم مامان. این اتفاق از همون وقتی افتاد که اسمم به اسمش پیوند خورد. پس بابا چی؟ بابا تو یادت رفت؟ حق بابارم فقط وقتی میتونم بهش بدم که هنوز توی اون خونه زندگی میکنم. اگه از اون خونه بندازنم بیرون اون وقت چی میشه مامان؟ من اصلا نمیفهمم. تو به تابش میخوای بگی یکی هستی؟ آره؟ تابش خونه بیاد بعدش بهش میگم. تابش 2 روز خونه نیومده. تو اینجا چی کار میکنی؟ هیچی، فقط یادت افتاده بودم. اینجا محل کارمه، رستوران نیست. آره میدونم محل کارته. مگه قراره کجا باشه؟ تو چی فکر کردی؟ من هیچی نمیدونم. لطفاً از اینجا برو. چرا؟ وگرنه چی میشه؟ نکنه باز عاشقم میشی؟ اوف، تو هنوزم به هم وفاداری. ببین اسما، نمیخوام باهات حرف بزنم، نمیخوام ببینمت.
من چیکار کرده بودم که به خاطرش ولم کردی؟ منم جواب این سوالو چند بار بهت دادم. دروغه. اونا همش دروغ بود. تو به دروغ به هم گفتی که مامان بابات میخوان به زور زنت بدن و تو هم نمیخوای بهشون بی احترامی کنی. ولی حقیقت اینه که تو به طمع پول با الینا ازدواج کردی. اینا همش چرته. کجاش چرته؟ مگه غیر از اینه که اگه وام تو پس ندی خونه و کارخونه رو ازت میگیرن؟ این مسائل هیچ ربطی به تو یکی نداره. اتفاقا همه این مسائل به من ربط داره، چون به تو ربط داره. این همه سال منو گول زدی و گفتی عاشقمی، بعد رفتی با یکی دیگه ازدواج کردی؟ باور کن توی زندگی من فقط یه بار عاشق شدم. بعد از اونم هر اتفاقی تو زندگیم افتاد مجبور بودم. به به، چقدر راحت اسم اجبار رو روی بی‌وفاییت میذاری. ولی الان چاره ای نیست. دیگه خواب خوشی نداری. من ازت انتقام میگیرم همونطوری که به خاطر پول تو دل منو شکستی. همونطورم باید دلت بشکنه. تو نباید بتونی رو پاهات بایستی. وایسا، این حرفا رو کی بهت زده؟ الینا گفته. الان حالتون چطوره؟ این که درست نیست. شماها باید حتما به همون میگفتین. خب اصل قضیه اینه که من نمیخواستم کسی رو نگران کنم، ولی سلما، یه لحظه میایی بریم بیرون؟ خیلی ناراحت شدم داوود وقتی فهمیدم که مریض شدی. باور کن الینا خیلی برات نگران بود. دختر خیلی خوبیه. میدونی وضعیت منو که دید خیلی ترسید. چی شده؟ داوود علتش چیه؟ شما نمیتونید فکرشم بکنید که ما الان چقدر ناراحتیم. من که حتی از گفتنشم خجالت میکشم. اگه همینطور گریه کنی آخه از کجا بفهمم چه اتفاقی افتاده؟ الینا بهت نگفت؟ اون طفلک که وقتی ساکته آدم میفهمه. فقط به هم گفتش که تو قلبت گرفته. خب قضیه اینه که تو کار کاسبیم به شکست بزرگ خورده. پیش میاد. تو هم که از قدیم کاسبی. بابا تو کار کاسبی ضرر پیش میاد دیگه، نه؟ آره ولی ضررم خیلی بزرگ. چقدر ضرر کردی داوود؟ ببین اگه بگی میشه یه کاریش کرد. خب ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. قضیه اینه که الان خیلی شدیدن به 5 کرور پول نیاز داریم. 5 کرور؟ من میدونم این عدد خیلی بزرگه،
ولی ما الان خیلی نگرانیم. کی این زنه رو دیدی؟ همین چند وقت قبل. یعنی چند وقت قبل؟ تقریبا 6 ماه پیش. ولی قبلا اصلا از این موضوع حرفی نزدی. خب آخه فکر میکردیم که همه چی درست میشه، ولی اصلا اینطوری نشد. فکر کردین که میانبر میزنی داره؟ دختر یه خانواده پولدار رو میگیرین و اینطوری ضررتون رو جبران میکنی. نقشت همین بود؟ برای همینه که عجله داشتی عروسی بگیری دیگه ها؟ نه عالم اصلا اینطوری نیست. قضیه همینه داوود. ولی چطوری فکر کردی که من همچین پولی رو بهت میدم؟ اون آدم همه عمرش زحمت کشیده که الان به این جایگاه رسیده، بعد شماها میخواین یه شبه همه اونا رو به دست بیاری؟ تو هم اگه فکر کردی که من به خاطر الینا دخترم مجبور میشم کمکت کنم، اشتباه فکر کردی. من برای دخترم میتونم هر چیزی رو فدا کنم. شاید به شما هم کمک کنم، ولی تو راه غلطی رو پیش گرفتی. اگرم تو سرت این فکره که من نمیتونم این ازدواج رو به هم بزنم، اشتباه فکر کردی. برای اینکه من فقط خوشبختی دخترم رو میخوام. اونم تو خونه تو خوشبخت نیست. الان باید دنبال یه عروس دیگه باشی، چون من نمیذارم الینا برگرده. پسرت بیخ ریش خودت. آره، یه عروسی بیار که برات غذا بپزه. خیلی زود از بیمارستان برنگشتی؟ تو با الینا حرف زدی؟ با الینا حرف زدی؟ فکر کنم داره یه چیزی ازت میپرسه، جواب بده. نه اصلا باهاش حرف نزدم. خوب کردی. دیگه هم لازم نیست باش حرف بزنی. منظورم اینه که سریع طلاقش میدی. شما داری میشنوی بابا چی میگه؟ داره راست میگه. پدر و مادرش خیلی به همون بی احترامی کردن. پولم نمیخوان بدن. برای همین میخوام سریع ولش کنی. فکر کنم انقدر با ماشینا کار کردین که خودتونم مثل ماشین شدین. یه ذره متوجه میشین که دارین چی میگی؟ بابات راست میگه. آخه چطوری میتونی با همچین دختری زندگی کنی؟ دختری که پدر و مادرش اینقدر به همون بی احترامی کردن. این که باید میشد، چون که نتیجه فریب دادن
فریب خوردنه. درسته. همونطوری که اونا با پول ندادنشون فریبمون دادن، منم میخوام تو با طلاق فریبشون بدی. نمیتونم اون دختر رو تو این خونه تحمل کنم. فهمیدی یا نه؟ بذار از اینجا برم. بهت اجازه نمیدم. اجازه نمیخوام. برو بیرون تا آدمای محله جونتو بگیرم. خدایا میذاری برم خونه یا نه؟ ها؟ نمیپرسی کجا رفته بودم؟ هیچ کس بهت فکر نمیکنه. خیالم تخت شده که اومدم. چرته؟ باشه، باور نکن. برای بار آخر میگم باید برم خونه سارا. بذار من برم. اولین باره که انقدر نزدیکم شدی. اون وقت از رفتن حرف میزنی؟ چه تخم جنی هستی تو؟ ها؟ چه تخم جنی هستی؟ بهت اعتماد کرده بودم. به خاطر تو به فائزه دروغ گفتم. بعدش تو با هم چی کار کردی؟ منو گولم زدی. اوف. مردم دنبال همچین فرصتی هن. بعد تو همینطوری میری؟ یه کمی بیشتر فکر کن. آدمای کثیفی مثل تو دنبال همچین فرصتی هن. نه به فکر خودتی نه پدر و مادرت. معلومم نیست چه پدر و مادری هن. یه دختر جوونشون با یه پسر غریبه تنها تو اتاقه. اونا نگران مردم محل نیستن. از مردم محله نمیترسن. اونا هم همونیو میخوان که من دنبالشم. سارا هیچ وقت نمیتونی منو به دست بیاری. اگه کسی رو نتونم به دست بیارم عزیزشم ول نمی کنم. تو اونو ترک بکنی یا نکنی اون حتما تو رو ترکت میکنه. میبینی که کی کیو ول میکنه کی ول نمیکنه. بگیر بشین یکم. تو چت شدی؟ اینا چرا آدرسشو نمیدن مامان؟ باید برم خونش. الانم باید برم. فائزه اصولاً کار درستی نیست که آدرس بخوان بدن. سعی کردم بهشون پولم بدم ولی بازم قبول نمیکنن. میخوای منم تلاش کنم؟ شما هر کاری کنید ولی سارا زنگ میزنه. خب جواب بدی. حالت چطوره؟ تو واسه چی اینقدر اعصاب منو خورد میکنی؟ تابش کجاست؟ برای چی نگرانی؟ اون مشکلی نداره. حسابی جاش خوبه. حتی یه آرامشی توی صورتشه که انگار از دست یکی نجات پیدا کرده. چی میخوای بگی؟ یعنی تو خیلی باهوشی. اولین باره که فهمیدی اون پیش منه؟ تو اون آدرستو به هم میدی یا نه؟ ما بین حرفامون اینم بگم. برای آدرس دادن زنگ زدم. بیا و اینو از اینجا ببرش. من خیلی تلاش کردم ولی اون حاضر نیست از اینجا بره. آدرستو به هم میدی یا اینکه نه. الان بهت نمیگم. صبح بهت خبر میدم. الان فقط برای این زنگ زدم که بدونی اون پیش منه. تا بشینی و کل شب و هرس بخوری. با وجود این که میدونی شوهرت پیش منه هیچ کاری نمیتونی بکنی. موبایلتو چک کن. یه عکس برات فرستادم. چی شده؟ مامان
چرا؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تابش هنوز نیومده؟ نه بابا، هنوز نیومده. دخترم تو خوبی؟ بله بابا، از وقتی باهاتون حرف زدم دلم سبک شده. حس میکنم به زودی این مشکل حل میشه. حل میشه، ولی این موضوع اونطوری که تو میخوای حل نمیشه، یا طوری که اونا میخواستن. الینا دخترم، ما یه اشتباه خیلی بزرگ کردیم. الان نه، اون موقع وقتی به خاطر حرف تو ما اجازه دادیم با شهریار ازدواج کنی. برای چی اینو میگین بابا؟ اونا طمعکارن، دارن باج میگیرن. ممکنه طمع داشته باشن، ولی شهریار اینطوری نیست، من میشناسمش. تو به ما اطمینان نداری؟ ما میدونیم اونا چی میخوان. من خیلی اطمینان دارم بابا، ولی شما اصلا رفتین اونجا بهشون چی گفتین؟ دخترم تو دیگه بر نمیگردی اونجا. چرا؟ دخترم، اونا بازم ازمون باج میخوان. تو دیگه اونجا نمیری. دیگه هیچ ارتباطی هم با شهریار نداشته باش. دختر من خیلی شجاعه دیگه. ببین دخترم، اگه ما همه حرفاشون رو قبول کنیم کل عمرمون رو روی سرمون سوار میشن. الان توی این موقعیت حتما باید بهشون یه درسی بدیم. نازی؟ بله. با خواهرت حرف بزن. قوی باش. بردار سارا. لعنتی. الو. الینا عزیز من، چرا گریه میکنی؟ چی شده؟ من از همین میترسیدم که این اتفاق بیفته. ببین، منم تو خونم دعوا شده. من که دارم گریه میکنم. نه دیگه، بعدم طلاق، متارکه، ازدواج دوم، اینا رو مردا برای ترسوندن زنا میگن. اونا تهدیدمون میکنن، آخرش هم کاری نمیکنن. تو آروم باش، شهریار هیچ کاری نمیکنه. من با شهریار مشکلی ندارم، بزرگترا با هم دعوا دارن. خب بابا داره راست میگه. برای چی باید میرفتی اون خونه غذا بپزی؟ هیچ وقت تو این خونه کار کردی که رفتی اونجا انجام دادی؟ من هر کاری میکردم. اونا خیلی نگرانن. اگه از من کمک خواستن این کجاش بده؟ اونا قشنگ دارن ازت باج میگیرن. اونا میدونن که تو شهریار رو دوست داری الینا. اونام دارن از همین استفاده میکنن. باشه، یه چیزی بگو. شهریار یه بارم بهت زنگ زده؟ نه دیگه، بگو. شهریاره. باشه، باش حرف بزن، ولی یه چیزی رو یادت باشه.
اگه به حرفش گوش بدی خودت ضرر میکنی. الو، الینا معلومه چه خبره؟ من خودمم نمیفهمم شهریار. تو الان کجایی؟ همینجا هستم. خونه بابا اجازه نمیده برگردم اونجا. اینجا هم به من میگن که تو دیگه نباید بیای. حالا چی میشه شهریار؟ خودمم نمیفهمم. اینا منم دیوونه کردن. یه بار میگن عروسی کن، یه بارم میگن طلاق بده. نمیدونم مشکلشون چیه. یعنی چی شهریار؟ تابش کجایی؟ چی شده دخترم؟ ها؟ چی شده؟ فائزه تابش فائزه تو اومدی؟ خوب شد که اومدی. کجا بودی؟ خوب شد. اینا 2 روز من اینجا نگه داشتن. راست میگم. گولم زدن آوردنم اینجا. تو اومدی. باشه پس بیا بریم. آی تو نمیتونی از اینجا بری. اینجا چه خبر شده تابش؟ ببینم شما زنشی؟ خبر داری؟ این عوضی با این دختر چی کار کرده؟ دروغ نگو. دروغ به این بزرگی. این داره دروغ میگه. هرچی دارن میگن همش دروغه. چه دروغی میگیم ها؟ تو اول به من میگی عاشقمی، اما بعدش فهمیدم گولم زدی. انقدر زر نزن. هیچ وقت بهت نگفتم عاشقتم. همشون دارن دروغ میگن عزیزم. حرفمو باور کن. من دوستت دارم. واقعا تو رو دوست دارم. فقط من حرفای تو رو میفهمم، ولی حرفایی که اینا دارن از خودشون میگن و نمیفهمم. بیا بریم خونه. سارا؟ بیا بریم. سارا اینجا چه خبره؟ هنوز اینجایی؟ تو هنوز اینجایی؟ اینقدر نقش بازی نکن. همشون با هم. خودم میدونم. همشون دارن فیلم بازی میکنن. دارن مقصر جلوه میدن. بریم. هی چطوری میتونی بری ها؟ چطوری میتونی بری؟ برو ببینم. दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.